معظم پیشوای ملتی فرخنده فال ما، پی رشد و کمال ما، پی آبادی کشور، چراغستانی هر خانه و هر در، سرافرازی هر تاجیک اندر عرصه گیتی، پی جاه و جلال و فر و شانی بی زوال ما. به کارستانی راغون چون تهمتن کارساز آمد، مبارک رای سرور حامی اهل نیاز آمد. ز برق معرفت سرشار این فرزانه دوران، وطن را بیشتر تا بیند او پر نور و برقفشان. اینانی رخش آهن پیکری بگریفت بر دستش، به آن دستانی در سازندگی این وطن پیوسته پیوستش. دمی بیستود ایزد را که ای جان آفرین امداد، بربندیم این صد را. بلند آهنگ از دیواری چین سدیم مسدد را، که کاخی نور ملت تا شود بنیاد. ز زوری رخش آهن تن و جوشی غیرتی بی باکینت، رستمی بانند و صاحب فن. زمینی وادی وخشاب و کوه و بارم می لرزید، نگون سر سوی مجرا صخره‌های خاره می لغزید. از این هنگام رود وخش از هر سرکشی بگذشت، سری تسلیم پیش افکند و از دریا وحشی بگذشت. که او دیگر به نفع خلق خدمتگار می گردد، ز بحر کاخی نوری تاجیک آبنبار می گردد. و هر یک قطره آبی ناب این کوثر، چون نیروی ضیا گستر، بی از خیروار سیم و زر، به سودی کار می گردد، وطن گلزار می گردد. برومندانه دریا را چو بست این مردی روشندیل، به خاکی تیره یکسان گشت آن اندیشه باطیل. که تاجیک کاخی نور خویشتن بنیاد نتواند، نه این سرور کند کاری که صد فرهاد نتواند. زهی ای نصرت آیین پیشوای ملتی تاجیک، نگهبانت خدا باشد برای ملتی تاجیک.